همونطور که دیدین این موس دکمه‌های اصلیش سایلنته و بقیه دکمه‌هاش صدادار. با دانگل و لپتاپ یا گوشیتون وصل میشه، باتریه و حدود 2 هفته شارژ نگه میداره. 1 ساعت طول میکشه شارژ بشه. کابل میکرو یو اس بی میخوره، 100 گرم وزنشه و موس بزرگیه، 3200 دی پی آیه و کار کردن باهاش خیلی لذت بخشه. نقد و بررسی کاملش تو یوتیوب هست. خدا نگهدار.